درود بر شما وطنان گرامی، مشیدی هستم. در خدمت شما برنامه سرزمین جاوید رو اجرا میکنم. امروز روز جمعه است، برابر با 24 اکتبر و در ایران 3 آبان هست. بله، 3 آبان 1393. این سالهای شوم و خونبار و خفقان آور و واقعا ناگفتنی میگذرد، روز پس از روز و لحظه پس از لحظه. مردم ایران در خفقان و در وحشت و در اخباری که تن هر بیننده ای رو، شنونده ای رو میلرزاند و در فضایی که حقیقتاً بی‌نظیر بوده به لحاظ خفقان و ترور و وحشت. معلوم نیست که فردا چه خبر خواهد شد. خدمتتون عرض کنم آخرین خبر از قوانین وحشیگری های اعراب 1400 سال پیش عرض کنم که حاکی از آن است که خانم ریحانه جباری، بانویی که متهم بوده است به قتل یک شخصی گویا دولتی هم بوده است، من حالا در جزئیات پروندهش نیستم، تمام جهان نگاهشان به پسر او بود که برود و ببخشد. اما بخشش که در کار ما نیست، بخشش که در کار این داستان این رژیم نیست. اصولا چه بخششی آقا؟ 2 آدم آمدن آقا کاندیدا شدن برابر با قوانین خودشان. حالا چه کاره بودن اصلا ربطی به موضوع ندارد، جنایتکار بودن نبودن، این کروبی رو میگویم و اون آقای موسوی، اینها آمدن مردم یه دیر رأی دادن، بعد گفتن آقا رأی ما چه شد؟ اینا رو در زندان انداختن. هنوز اینا زندانی هستن بدون محاکمه، بدون عدالت که چه عرض کنم، از ابتدا عدالتی در این اسلام نبوده. در کجاش عدالت بوده؟ میگن خداوند عادل است و ظالم نیست. کجاست پس این عدل؟ این چه قانونی است آقا؟ اگر که این چه، من نمیفهمم. 1000 سال آقا شما نگاه کنید به قوانین، فرض کنید که انگلستان، قوانین مغرب زمین، اینا نگاه کردن به تاریخ، بخشیش از روم گرفتن، بخشیش از یونان گرفتن، متفکرین آمدن، روانشناسان، جامعه شناسان، جرم شناسان، هزارها مغز فعال در این زمینه با در نظر گرفتن همه جوانب حیات انسانی قوانین وضع کردن و مجرا داشتن. قوانین ما همون قوانین شترچرانان بیرحم دزد چاقوکش اعراب 1400 سال پیش است که اینا رو الله گفته و تا قیامت باید همین گونه باشد. خب اگر خانمی رو شما متهم کردین به این که قاتل است و عرض کنم حکم ایشون رو 5-6 سال نگه داشتید، بعد جانش رو بدن به دست ولی دم، این چه توحشی است؟ این آقا این دیگه کسی بیاد توضیح بدن. 1000 جور ایراد عقلی و انسانی وارد است به این داستان ولی دم. خب اگر شما ثابت کردی که این خانم قاتل است، این 6-7 سال زندان برای چه بود؟ بلافاصله گفتم آقا قاتل است، ولی دم ببرد سر کوچه سر ببره. تمام جهان چشمشان به این بود که این آقا که من نمیدونم کی هستن اینا، اصلا اینا که بره مثلا ببخشه. آره شما ببینید جان یک انسان رو میذارن در دستان یک آدمی که نه در قتل بوده و نه عرض کنن که اون اختیار رو طبیعت حتی به او داده باشد که بخواد جان یک کسی رو بگیرد و جان کسی رو نگیرد یا ببخشد. پس این دادگستری برای چیست آقا؟ این دادستان و تشکیلات قضایی مملکت اینا چه چیزی است؟ هم میخوان اینها در هر موردی یک مایه‌ای از توحش اعراب 1400 سال پیش وارد بکنن که بگن ما هستیم در این مملکت و این اسلام عزیز ماست که داره حکومت میکنن به اسم این جمهوری اسلامی است و بایستی یک چیزی از اسلام و آنچه در دست اینها مانده بر سر زنان کوبیدن و زجر دادن زنان هست. این دیگه مهمترین کارتی که در دست اینها هست برای بازی این شده است این داستان. بخششی نبوده در ذات این عقیده. کدام بخشش؟
تعلیم و تربیت اسلامی تعلیم و تربیت بخشش نیست، گذشت نیست، عرض میکنم که تساهل نیست، بزرگواری نیست، مبتنی بر انتقام هست به جهت اینکه این ذهنیت قبیله‌ای است. قبیله کارش انتقام گرفتن بوده. کینه‌جویی و خشونت و اساساً کشتن و زدن و مقابله به مثل کردن، این صفات قبیلگی و بیابانی است. تمام دنیا منتظر این بودن که چه میشود. بعد این آقا رفته گویا، والا اخبار ما شنیدیم اینجا و اونجا چند دقیقه پیش که این مردک رفته اونجا و نمیدونم چه فرایندشان نمیدونم واقعا چگونه اعدام میکنن. این صندلی میکشه، نمیدونم لگد میزنه به نمیدونم جعبه، چیکار میکنه که خفه بکنن و بکشن و کشتن این زن رو. و عرض کنم که اونم سیستم دادگستری آخوندها. شما فکرشو بکنید، ما بچه بودیم یک برای تمسخر یک دیوان دادگاه گفتن قاضی دیوان بلخ و این در باب این لطیفه ها بود. دادگاه اینها که 1000 برابر مسخره تر هست از دیوان بلخ. در موضوع قتل هایی که پشت سر هم شده اینها معلوم نشد چه شد. وکلا رو انداختن به زندان، قاتل ها در خیابان آزاد میگشتن و میگردن. ایران شما تصور نفرمایید، چون شاهنشاهی بوده، استبدادی بوده، در نمیدونم از زمان کوروش کبیر تا آمدن این اعراب از بام تا شام با شمشیر گردن ملت رو میزن. آقا قضیه انقدر مهم بوده کسی میخواستن اعدام میکنند، بسیاری موارد شاهنشاه باید حضور میداشت، انقدر مهم بوده. بنیاد این کشور بر داد بوده. آقا دادگری مهمترین قضایا بوده در نزد دولت‌های ایرانی قبل از اسلام تا برسیم به وحشی ها. بعدش دیگه گرفتار وحشی ها شدیم. وحشی هم که عدالت سرش نمیشه، که آدم وحشی اهل غارت کردن و دزدیدن و کشتن و اینا هست. این یک مطلب بود. و مطلب دیگر داستان اسید پاشیدن این رژیم هست که اینا همه در واقع برای آن است که وحشت بر جای باشد. خب از ابتدا شعار اینا چه بوده است؟ النصر بالرعب. و این النصر بالرعب رو از ابتدای کار که رسول الله آورده هنوز برجاست. پیروزی در ایجاد وحشت است. این نبودی اگر کسی مخالفتی داشت با سخن من بیاید و بنشینند و سخن بگویند با هم و مشکلاتشون را حل بکنند و اون که استدلالش نیرومندتر هست اون برنده باشد در بحث. نه، هر کس با ما مخالفت نصف شب آدم میتونه سرش رو ببره. این چنین بوده است داستان از ابتدا. خمینی که آمد ایران زیر پرچم دادگری و دموکراسی و آزادی زنان و عرض می شود که روزنامه های آزاد و آزادی احزاب و آزادی تشکل ها و اینها بود. به محض اینکه قدرت به دستش آمد همون ذات خبیثی که در واقع در نهادش مرکوز بود آشکار شد. نابود کنید دشمنان اسلام را. چندین هزار جوان مملکت در این زندان‌ها به خاطر عقیده به چه خاری کشتن و دستور این بود که اینها رو ببرید و جسدشون رو خوراک سباع کنید. گفتن آقا اینجا قد سباع نداریم اینجا که بخورن اینها. گفتم خدمتتون تو دستور خودش هست، اصل دستور خمینی که اگر چنین هست به گور بکنن اما حق سنگ قبر ندارن. اگر که کسان مقتول یا معدوم آمدن را سنگ قبر دارن وظیفه بسیج است. اینا ماشاءالله لایه به لایه چاقوکش و اوباش دارن. در هر مملکت هم اوباش هستنشون. در همین آمریکا پر اوباش.
یک وقتی در نیویورک 5-6 ساعت بعد قطع شد، چندین 10 مغازه به سرقت رفت، چندین نفر کشته شد، به جهتی که اوباش همه جا هستن. یعنی اوباش بر حکومت حکایتی است. در اصفهان شروع کردن به پاشیدن اسید. حالا من عرض کردم علتش هم چیست. به جهت اینکه خب در اطراف اصفهان دهات بسیاری بوده، محل تشیع بوده، محل آخوندبازی شیعه بوده. از زمان صفوی برای چند قرن هرچه دروغگوی شیعه بود از این آخوندها آوردن اونجا و عرض کنم این تعصبات دینی پراکنده گشت و بعد عرض شود که این بچهای نادان رو 10 ساله 12 ساله نمیدونم 15 ساله اینجا و اونجا میفرستادن توی میدانها و بخش اعظمی از کشتگان از اون منطقه بود متاسفانه. چنان اینها حالا عرض کنم که شهر رو غمگین میخواهند برای همیشه. به جهت این داستانها چیزهایی ما شنیدیم که واقعا در هیچ کتابی در هیچ تاریخی گفت یه بچه 12 ساله‌ای میخواستن بفرستنش روی مین. اون کسی که میبست، اون آخوندی که اونجا ایستاده بود و این چیزها رو میبست و اینا، میگفت انشالله شهید شی. بچه زبان بسته که نمیدونه انشالله، خود بچه هم میگفته انشالله، در حالی که بچه های خود آخوندها در انگلیس و سوئیس و آمریکا و نمیدونم اروپا و اینها جایگاه های مجلل، مدارس تراز اول، یا در ایران شما شنیدید یه بچه آخوند بره شهید بشه یا یه آخوند بره به جنگ شهید بشه؟ داستان از بن کلاهبر داریم. حالا داستان اسید پاشی. و خوشبختانه مردم ما انعکاس صحیحی دارن، درستی. به خدا سوگند اگر که پیشرفتی که مردم ایران از زمان مشروطه تا امروز به دست نیاورده بودند و در نقطه‌ای از ادراک و فهم و شعور سیاسی که هستند نایستاده بودن، اندکی عقب‌تر بودن، اینها 1000 بار این آخوندهای شیعه از داعش و طالبان بدتر هستند. اگر این پیشرفتی که مردم ایران پیدا کردند در این قرن 20 نمی بود، یک قطعه سنگ تخت جمشید بر جای نبود، یک کتاب شاهنامه نبود، همه را آتش می‌زدن و می‌سوزاندن، یک اثر باستانی قبل از اسلام نبود که البته این کار رو دارن میکنن، اما در واقع از طریق فرسایش طبیعی شما دیدید جایی رو اینا برن مثلا تعمیری بکنن، کاری بکنن. مقصود اینه که ذات اینها 1000 بار بدتر از اون ذات این داعشی ها و این طالبانی هاست. حالا نشستن که این کسانی که به اینها اسید ریخته شده، اینها از خانواده های اسلامی چنین و چنان بودن و کار ما نبوده. بله. و بعد یک اطلاعیه هست، همبستگی برای حقوق بشر در ایران. زمان حرکت هست، زمان اتفاق و اتحاد هست، وگرنه این شر بزرگ تاریخی مضایق رو بر ملت بزرگ ایران روز به روز تنگتر خواهد کرد و فضای کشور هر روز در واقع غمگین‌تر و محزون‌تر و آشفته‌تر خواهد بود، مگر اینکه یک جایی یک خطی ملت در مقابل دشمنان خودش بکشه. ما امروز 2 عنصر داریم، یکی ملت هست، یکی این حکومت، که این ملت دشمن این حکومت است به واسطه جنایاتش و اینها دشمن ملت هستند. همه کوشش های اینها صرف کنترل مملکت، کنترل ملت، کنترل نویسندگان، کنترل سیاسیون، اخراج نمیدونم فرزانگان و تحصیل کردگان، از میان برداشتن مخالفین، همه کوشش صرف این هاست. در این بزنگاه هاست که یک ملت اون شخصیت اصلی خودش و ذات اصلی خودش رو نشان میده. زمان اتفاق و اتحاد و یگانگی است، یک پارچگی، که آقا ما دیگه تحمل نمی کنیم شما رو.
خوشبختانه نشانه هاش در دست هست. اینجا یک اطلاعیه هست، همبستگی برای حقوق بشر. فراخوان برای همراهی با اعتراض مردم در مورد اسیدپاشی به زنان در ایران. روز شنبه 3 آبان مردم اصفهان و چند شهر دیگر برای اعتراض به رفتار داعشگونه اسیدپاشی بر روی زنان و همبستگی با قربانیان این جنایت و خانواده‌های آنها تظاهرات خواهند داشت. شبکه همبستگی برای دفاع از حقوق بشر در ایران از تمام نهادهای مدافع حقوق شهروندی مردم ایران در خارج از کشور دعوت می‌کنند تا همزمان و همراه با مردم ایران در شهرهای خود اجتماع کرده و اعتراض و همسوی خود را با مردم نشان دهند و صدای آنها را به گوش جهانیان برسانند. همزمانی گردهمایی‌ها و حرکت‌های اعتراضی خارج از کشور با اعتراضات مردم در داخل و استفاده از شعارهای مشابه در ایران و همراه داشتن تصویرهای دردناک دخترانی که مورد حمله قرار گرفته‌اند موجب همبستگی مردم سایر کشورها با مردم ایران خواهد شد. بسیار درست نوشته، بسیار خوب نوشته. برنامه تظاهرات در ایران شنبه 3 آبان برابر با 25 اکتبر 2014. این اطلاعیه است که به دست ما رسیده. این زمان در خانه ماندن و به من چه گفتن و حالا بچهای ما رو که نکشتن از این صحبت ها نیست. هیچ تفاوتی نمی کنن. در واقع اون ملتی به معنی اخص کلمه ملت است که وقتی شما یک عضو اون ملت رو آزار می‌دهید اون چنان است که این آزار به همه مردم سرایت کرده. تصور این که یک کسی داره قدم میزنه در خیابان، حالا این چارقد و این پوشش ننگین که این مخترعش عمر بوده واقعا در بین اعراب، چون میدونید اعراب و زنها کار میکردن، کسی بخواد کار بکنه که با این داستان نمیشه. خدمتتون گفتم داستانش رو، چگونه این داستان به میان آمد، اما شد امر الهی تا ابدالدهر بایستی گونی های سیاه به سر زنان باشد. بله، یک چیزهای خنده‌دار هم به وقوع می‌پیوندد که انسان به حیرت مبتلا می‌شود که آقا چگونه مسئله. تقاضای پول از زندانیان برای تعمیر زندان. شما فکر بکنید مسئولان زندان رجایی شهر از زندانیان این زندان برای تعمیر درب و پنجره‌ها و دیگر وسایل زندان تقاضای پول می‌کنند. به گزارش خبرگزاری هرانا، ارگان خبری مجموعه فعالان حقوق بشر در ایران، با شروع فصل سرما و پس از تقاضای زندانیان برای نصب شیشه به پنجره اتاقها و همچنین تعمیرات سالن‌ها، مسئولات تعمیرات از زندانیان تقاضای پول کردند. یکی از زندانیان زندان رجایی شهر طی تماسی به گزارشگر هرانا گفت مسئول تعمیرات برای تعمیر پریزهای برق، لولاهای درها، نصب در برای دستشویی‌ها و هر نوع تعمیراتی دیگری در داخل بندها از زندانیان پول طلب می‌کنند و اگر پول پرداخت نکنیم نه پنجره‌هایمان طلق خواهد داشت و نه وسایل بند تعمیر می‌شود. خب میدونی که در زندان شیشه نمیذارن که از تیزیش استفاده نشه، برای داخل طلق میذارن. میگن حالا اگه پول ندین ما طلق نمیذاریم، شما سرما بخورید. آقای زندانی وی در ادامه گفت به تازگی برای نصب در یکی از سالن‌ها مبلغ 600,000 تومان از زندانیان این سالن گرفتن. همچین چیزی شنیدید شما در دنیا شنیدید که از زندانی پول بگیرید که ما میخوام جا رو تعمیر کنیم پولش شما باید بدیم؟ ما در روزهای شنبه، این روزهای جمعه در واقع یک میهمان داریم و ابتدا با خانم تارانی صحبت میکنیم و بعد میهمان امشب ما آقای یدالله بلدی هستند. ایشان از مبارزین پیگیر آزادی حقوق بشر بوده و در خطه کرمانشاه به عنوان یک ورزشکار مردمی و روشنفکری مورد احترام می باشند. مانند همه مبارزین واقعی با وجود سنی بودن سکولار بوده و طبعا برای استقرار دموکراسی حقوق بشر و سوسیالیست در گذشته همه گونه کوشش نموده و مورد شکنجه‌های وحشیانه هم قرار گرفته و همچنان با آرمان‌های انسانی و آزادی و
وفادار می باشد. اجازه بدید با خانم تارانی صحبت کنیم در باب موضوعاتی که من اشاره کردم. خانم تارانی، درود بر شما. درود بر شما آقای مرشدی و درود بر تمام همیهنان از تمام دنیا. خانم تارانی گرامی، این خانم ریحانه جباری را هم گویا کشتند. بله آقای مرشدی، من همین الان خبرش رو شنیدم و واقعا خبر دردناکیه و داشتم الان این منوی که کمیته بین‌المللی علیه اعدام داده میخوندم و فکر میکردم که باید امشب با این بیانیه شروع بکنم. اجازه میدید؟ بفرمایید خانم، بفرمایید. برای میلیون ها نفری که سرنوشت این دختر جوان را تعقیب می‌کردند، برای هزاران نفری که برای نجات ریحانه عزیز به خیابان رفتند، برای هزاران مادری که اشک ریختند و در رسانه‌ها تقاضای عفو و بخشش کردند، با کمال تأسف باید اعلام کنیم که ریحانه جباری اعدام شد. این یکی از فجیع‌ترین خبرها در روز شنبه خونین بود. شنبه‌ای که قرار است در اصفهان، تهران، مشت، تبریز، سرندج و سایر شهرها علیه اسیدپاشی به زنان مردم به خیابان بیایند و ما امیدواریم با حضور گسترده زنان و مردان آزاده در عین حال پاسخ درخوری به این جنایت وحشیانه و بیشرمانه حکومت اسلامی ایران داده شود. نقص‌های متفکر رژیم اسلامی، جانیان و قاتلین حرفه‌ای، قاتلین سربندی دست به دست هم داده و علیرغم اعتراضات گسترده بین‌المللی این زن جوان را اعدام کردند. او را در زندان زیر فشار گذاشته و از او اعترافات دیگری گرفتند و در این شرایط فیلم برداری کرده و سپس او را کشتند. این حکومت داعشیان قرن در ایران است. بگذار همگان بدانند که در ایران مردم این کشور با چه جانورانی دست و پنجه نرم می‌کنند. بگذار دنیا ببیند که از بیت رهبری تا لانه رفسنجانی و روحانی و سپاه و وزارت اطلاعات همگی در یک موضوع هنر برجسته‌ای دارند: جنایتکاری، دروغ و وقاحت و رذالت. این را اکنون میلیون‌ها نفر شاهد هستند. به مادر و پدری دردمند که 7 سال است برای نجات جان فرزندشان این در آن در میزنند دروغ گفتند، آدرس اشتباهی دادند، شایعه پراکنی کردند، به هر طریق ممکن کوشیدن مانع از تلاش آنها برای نجات جان فرزندشان شوند. قبل از اینکه به خانواده اعلام کنند که فرزندشان را کشتند، از طریق رسانه‌های سپاه و خونسردی اعلام کردند که ریحانه اعدام شد، در حالی که هنوز پشت در زندان به مادر و پدر و خواهر و مادر بزرگ ریحانه هیچ نگفته بودند. این نظام نکبت اسلامی است. این حکومت جنایتکار اسلامی است. این داعش حاکم بر ایران است. اگر نکشند پاسخ ریحانه ها را چه خواهند داد؟ پاسخ جوانانی را که سر به آسمان میکوبند و برای آخونده و رهبر و جمهوری نکبت اسلامی سر خود میکنند چه باید بدهند؟ جمهوری اسلامی ایران با اعدام ریحانه طوفان درو خواهد کرد. این را مطمئن باشید. همینجور که نوشته برای میلیون آدم که سرنوشت این دختر جوان رو تعقیب میکردن، این خبر خیلی دردناکی هستش. متن بسیار زیبایی خوندید خانم تارانی. عرض کنم که از این که بگذاریم در باب موضوع اسیدپاشی در اصفهان هم حتما شما اخبار تازه‌ای دارید یا تازه‌تری دارید از اون که ما گفتید. بله، همونجور که گفتید شما در موردش اینا به توضیح دادید. من قبل از هر چیزی میخوام که حتما اعلام بکنم که میدونن مردم تو تمام دنیا، توی ایران و شهرهای دیگه دنیا هم قرار شده که روز شنبه اعتراضاتی صورت بگیره. فراخوان داده شده به مردم اصفهان و شهرهای دیگه که به رفتار داعشگونه این اسیدپاشی روی زنان اعتراض بشه و همچنین خواستن که در واقع یک نوع اعتصابی صورت بگیره و مدارس بچه‌ها به مدارس نرن و در واقع از رفتن به دانشگاه و مدرسه و ادارات اجتناب بشه و مردم در این تظاهرات اعتراض خودشون نشون بدن. من میخواستم براتون بگم دقیقاً مراکزی که اعلام شده که این تظاهرات خواهد بود کجا هستن. بفرمایید. بریم بخونم تا مردم بدونن.
قرار شده که ساعت 1 بعد از ظهر در اصفهان خیابان 4 باغ پایین دروازه دولت روبروی ساختمان شهرداری باشه. در تهران میدون فاطمی روبروی وزارت کشور. در مشهد وکیل آباد ابتدای امامت کنار پارک ملت. در سنندج میدان آزادی. در رشت جلوی دانشگاه علوم پایه سر منزویه. در آبادان مقابل دادگستری. در کرج سراح گوهردشت. در اهواز روبروی دادگستری. در تبریز آبرسان. در کرمانشاه مقابل استانداری. در شیراز مقابل دادگستری. و همینطور که گفتم در شهرهای مختلف دنیا، هم در اروپا، در پاریس و اونور هم مردم تصمیم دارن که ایرانی ها در روبروی سفارتخانه ایران تظاهراتی رو علیه این اسیدپاشی‌هایی که این اخیراً صورت گرفته داشته باشن. واقعا با توجه به این جنایت هایی که صورت گرفته، برای فکر میکنم خاطر امنیت آدمایی که تو این جامعه زندگی میکنن، چه زنها چه دختر چه مردها، من فکر نمی‌کنم فرق داشته باشه. البته این درسته که این حمله به زنها صورت گرفته، ولی تمام جامعه رو تحت تاثیر قرار میده و خب بالاخره سرنوشت هر مملکتی تا یه حدی هم دست خودش. اگر تعداد بیشتری توی این تظاهرات شرکت بکنن، این رژیم مجبور میشه که عقب نشینی هایی بکنه. وقتی تعداد کم باشه، خب طبیعتاً دوباره مثل همیشه ضرب و شتم خواهد بود و اینا میتونن مهار بکنن، ولی اگر تعداد زیاد باشه نمیتونن. برای منی که برادرم توی راه کشته شده، آسون نیست به برادرای دیگه که اونجا هستن بگم برید، ولی میدونم که اگر نرن فردا شاید این صحنه هایی رو که در رابطه با زنایی که اسیر روشون پاشیده شده رو دیده باشن، اینها رو توی بین افراد خانواده خودشون، خواهرشون، مادرشون، دخترشون تجربه بکنن. واقعا با توجه به وضعیتی که پیش اومده راه دیگه ای نیست و باید جلوی اینها ایستاد تا جلوی این همه جنایت گرفته بشه. ببخشید آقای مشیری، واقعا مشکل هست برای من امشب صحبت کردن، انقدر دردناک بود این، همونجوری که بهتون گفتم برای من درک کردن احساس خانم شعله پاکروان، مادر ریحانه که الان دختر جوانش رو از دست داده، میدونید که دشوار نیست این اتفاق برای من افتاده و میتونم بفهمم واقعا این خانواده چه حالی داره و خیلی از خانواده‌های ایران این چیزها رو تجربه کردن، اما باز متاسفانه راهی وجود نداره و باید به هر حال یک اقدامی بشه تا این جلوی این چیزها گرفته بشه. امیدوارم که امروز این فراخوان مردم رو واقعا به خیابان‌ها بکشونه و اعتراضشون رو بتونن نشون بدن. در ضمن بگم که برنامه دیگه‌ای هم برای روز سه‌شنبه ریخته شده و به هر حال این رژیمی که تونست توی 6 ساعت جوانایی رو که ترانه شادی میخوندن، اون آهنگ حفیر خونده بودن، بگیره و دستگیر بکنه و اینا، مثل اینکه جنایتکار گرفته، چطور نتونست بیشتر از 20 نفر اسید دخترهای زیبا، زنهای زیبای ما ریخته شده، اینها چطور نتونستن کاری در این مورد بکنن؟ این امام جمعه‌ای که مردم رو ترغیب کرد، این قانون حمایت از آمرین امر معروف و نهی از منکر، اینا این زمین سازی ها رو کردن. این رژیم یک رژیم داعشیه. من شنیدم بعضی ها میگن اگر این اتفاق بیفته، اگر شلوغ بشه، داعشی ها میان، ولی واقعا تعجب آوره. مگر این حرکت داعشی نیست؟ شما صورت اون دختری رو نگاه کنید که مادرش رو نگاه میکنه و مادرش صورتش از اسید سوخته. زندگی اون دختر چی میشه؟ این واقعا کسی میتونه رو تصور بکنه؟ بله. نمیدونم، ببخشید من دیگه نمیخوام بیشتر وقتتون رو بگیرم. خواهش میکنم خانم ترانی، خیلی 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 مؤثر صحبت کردید و این باعث دلگرمی است که اعلام شده است در تمام این شهرستان‌ها که فرمودید مردم تظاهر بکنن و خیلی خیلی مهم خواهد بود. از شما خیلی خیلی سپاسگزارم خانم گرامی. متشکرم، خیلی من متشکرم به این امکانو داریم. شب شما بخیر. شب روزتون بخیر. به نظر میرسد که در ایران
هر شود که میدونید که اینا پیغمبرشان گفته از زن عقل نداره، عقلش نصف دیگه، ناقص العقله. خب و تنها برابریش با مرد در موضوع اعدامه. چند هزار دختر نوجوان اینا کشتن در همون روزگار خمینی وقتی فرمودن که دشمنان اسلام رو نابود کنید. در همه چیز حقش از مرد کمتره، فقط در مورد اعدام هست که هیچ فرقی نمیکنه. هر شود که حق کشتنش برابر است با مرد. این تنها چیزی است که ما از حقوق زن در اسلام مطلع شدیم و نظر برابریش با مرد. با درود بر شما هموطنان گرامی، صدای خانم گیسوی شاکری رو شنیدیم. ایشون به عنوان آوازخوان معترض تبعیدی و فعال جنبش زنان در سال 1953 در ایران متولد شدند. ردیف آواز ایرانی را در سال 1980 نزد استاد نصرالله ناصح‌پور آموختند. در سال 1988 ایران را ترک کردند و به عنوان تبعیدی مثل همه خود ما در خارج زندگی میکنند، منتها ایشان در سوئد. خب اجازه بفرمایید با دوست گرامی آقای یدالله بلدی صحبت کنیم که یک به کوتاهی بیوگرافی ازشون گفتم. ایشون قبلا هم در این برنامه حضور داشتن. آقای بلدی درود بر شما. درود بر شما آقای مشیری. خیلی سپاسگزاریم صبح به این زودی شما از خواب بیدار شدید، خواب خوش رو بر خود حرام کردید که با ما صحبت کنید. خیلی ممنون. خواهش میکنم. آقای بلدی عرض کنند که حوادث بسیاری در ایران اتفاق افتاده است و میخواستم در ابتدا در باب این خانمی که اعدام کردن، خانم ریحانه جباری، میدونید چند دقیقه پیش این ولی دم، چه نفرتی دارم مخلص نسبت به این لغات در واقع حقوقی عربی. ولی دم نبخشیدن و این خانم رو به دار کشیدن. نظر شما چیست قربان؟ با درود بر شما آقای مشیری، با سلام و مردم میهن، با درود به خودتان و همکارانتان که خستگی ناپذیر واقعا از طریق برنامه‌هاتان برای گسترش مردم سالاری و عدالت تلاش میکنید. همچنین سلام دارم به زنانی که از سوی سپاه ظلم و جهل مورد تعرض اسید پاشی قرار گرفته و همکنون دوران سختی را از نظر جسمی و روحی در بیمارستان می‌گذرانند و ابراز همدردی دارم با خانواده‌هاشان. اینجا لازم می‌بینم که سلامی بکنم به آزاد مردان و آزاد زنان کوبانی که مادر و دختر در کنار یکدیگر در برابر یکی از بی‌رحم‌ترین و ظالم‌ترین فرقه‌های جنایتکار تاریخ به نام داعش ایستادند و از شأن و کرامت انسانی دفاع می‌کنند و همچنین از سرزمین خود. من دیشب این مسابقه مادر ریحانه جباری رو دیدم و احتمال میدادم که امروز صبح باید ایشان اعدام بشن. جریان ایشان که میدونید چجوری بوده، ایشان با یک پاسدار یا یک بسیجی مورد تعرض میخواسته قرار بگیره و ایشان از خودش دفاع کرده و به هر حال اون طرف کشته شده و امروز ایشان متاسفانه اعدام شدن. و این در حالی است که آقای مشیری همین چند وقت پیش یک ناظم مدرسه در تهران به چندین پسر بچه 10 ساله تا 13 ساله تجاوز کرده بود و بعد معاون فرهنگی ناحیه، چون این از خود اینها بوده، گفته بود که این با رضایت طرفین بوده. راجع فرمودید یعنی یک بچه 11 ساله حاضر با رضایت مورد تجاوز یک مرد قرار بگیره و این آقا نه زندان رفت، نه اعدام شد و نه هیچی و ایشون فقط تبعید شدن به یکی از شهرهای به اصطلاح دور افتاده اینها. این نشانه بی‌عدالتی هست که در قاموس رژیم جمهوری اسلامی بوده و هست و ما دیدیم که آقای جلال الدین فارسی که یک نفر را به قتل رسانده بود، یک روستایی را به قتل رسانده بود، حتی یک روز هم در زندانشان نبودن و تبرئه شدن. این بی‌عدالتی در جمهوری اسلامی همواره بوده و هست متاسفانه و ما با اعدام نوجوانان و کودکان 13-14 ساله مواجهیم، با اعدام زنان مواجهیم که فقط به جرم فروش مقداری مواد مخدر اعدام میشن، در حالی که میبینیم که کسانی که
چقدر خوب این جریان اسید پاشی هم که در جریان هستین اگر موافقین این مقداری داره. بله این داستان اسید پاشی ممکن نقطه عطفی باشه واقعا. بله از حضور شما که این اسید پاشی اولین و آخرین شیوه ارعاب رژیم نیست، بلکه این در ماهیت رژیم نهفته است. زن ستیزی و ارعاب در ماهیت این رژیم هست و دلیلش هم ناتوانی هست که در اداره امور داره. شما ببینید همین چند هفته پیش بود که تصویب قانون امر بالمعروف و نهی از منکر در مجلس اجرا شد و امام جمعه اصفهان هم که اعلام کرده بود که نهی از منکر حتما نباید لسانی باشه. این خودش چراغ سبزی بود و این عمل جنایتکارانه، زیرا از نظر اینها سوختن و متلاشی شدن صورت و نابینا شدن زنان جوان برای جمهوری اسلامی مسئله نیست. مشکل فقط چاره به سر کردن اینهاست. بله. واقع این خود جمهوری اسلامیه که زمینه ساز اسید پاشی هست و همه این اعمال جنایتکارانه نشانه شکست جمهوری اسلامی هست در تمامی عرصه ها. شما ببینید همین در امسال میخوان 10,000 نفر طلبه را به مدارس اعزام کنن. این نشانگر این هست که سیاست‌های آموزشی رژیم از آغاز تا کنون با شکست مواجه شده و اینها اینطوری که باید شاید میخواستن موفق نشدن که دانش آموزان را تربیت کنند. در نتیجه اکنون دوباره بعد از 36 سال مجددا میخوان 10,000 طلبه را به مدارس اعزام کنند که به معلمین دانش آموزان را ارشاد کنند. حالا چه ارشادی خوب معلومه یا در چه زمینه‌هایی هست. یا این پایین آوردن ماهواره ها بازم نشان این است که تمامی برنامه‌های تلویزیونی و رسانه‌ای رژیم با شکست مواجه شده. بله. این است که مردم به ماهواره ها به برنامه‌های تلویزیونی دیگران پناه میبرند. یا ما می‌بینیم که در هر خانواده‌ای نغمه موسیقی به گوش میرسه که خودش نشانگر اینه که سیاست‌های موسیقی ستیز رژیم با شکست مواجه شده. و از همه اینا مهمتر زنان ما در تمام زمینه‌های علمی، هنری، ورزشی و فرهنگی به طور تصاعدی رشد کردند و حتی در بعضی مواقع مثل مسائل کنکور از مردها جلو زدند و این مسئله ای هست که رژیم اونا رو بر نمیتابه، حاضر نیست اینها را به اصطلاح بپذیرد. بله. و در حالی که کشور ما رو به هر حال مشکلات و مسائل زیادی در بر گرفته، در هر روز طبق گفته خود رژیم فقط 3 نفر با چاقو کشته میشن. دزدی مسلحانه، تجاوز به عنف، اعتیاد، بیکاری، گرانی، تورم، همه اینا جامعه ما رو در بر گرفته. اما اینها فقط و فقط مشکلی که دارن مسئله حجاب هست و این واقعا دردناکه برای یک کشوری که با این همه تاریخ و با این همه فرهنگ بیاد و تمام مشکلات رها کنه و بپردازن به مسئله حجاب. و خوشبختانه در این مسئله اسید پاشی ما دیدیم کردن از این کسانی که مورد تعرض قرار گرفتن، این قربانیان، و اعتراض کردن به رژیم و بهترین شعاری هم که دادن در این زمینه این بود که سکوت ما در واقع حمایت از داعش هست که این به نظر من شعار بسیار مفیدی بود و چون که کسانی که امنیت کشور را به هر حال به عهده دارن متاسفانه خودشون دشمنان امنیت مردم هستند. در هندوستان ما چند وقت پیش دیدیم که به طور خیلی گسترده‌ای زنان مورد تجاوز قرار می‌گرفتن. این بود که زنان خودشون آسینا رو بالا زدن و گفتن که حالا پلیس از ما دفاع نمی‌کنه، ما خودمون باید از خودمون دفاع کنیم. این بود که رفتن خیلی از دختران و زنان ورزش‌های رزمی رو آموختن و بعد به طور دست جمعی تلاش میکنن که با هم باشن که مورد تعرض قرار نگیرن و از اون موقع تا به حال ما میبینیم که این میزان این مسائل بسیار بسیار کمتر شده و امیدوارم که زنان ما هم خودشون به هر حال که حالا که پلیس هم میونها نیست، حالا که به هر حال امنیتی در جامعه وجود نداره، خودشون به فکر خودشون باشن و بتونن از خودشون دفاع کنن. بسیار بسیار سپاسگزارم، بسیار بسیار مؤثر صحبت فرمودید. یک چیزی هم به خاطر من آمد که حالا به مطلب هم مربوط است هم مربوط نیست. بعد از این ماجرای 11 سپتامبر یک عده‌ای از روشنفکران هندی نامه نوشتن به کاخ سفید
که شما به این باشگاه قربانیان اسلام خوش آمدید. شما گویا از این زهر ننوشیده بودید و این اولین مزه زهر تجاوزات اسلامی است و متذکر شده بودند که در یکی از حمله های مسلمین به هندوستان 25,000 زن هندی یک جا خود رو در آتش انداختند که گرفتار تجاوز سربازان اسلام نشوند. این یک نکته بود که خواستم خدمتتون عرض کنم. آقای بلدی اجازه بدید که شما چون عرض کنن که بچه کرمانشاه هستید، به امور کردستان وارد هستید و در واقع فرهنگ کردی آشنا هستید، این نقش پلیدی که ترکیه بازی میکنه این رو شما ببینید که چه رذالت هایی در این هست، در این کار که یک عده مردم دلاور بخوان از خودشون، از شرفشون، از جانشون، از حیثیتشون، از ناموسشون، از نمیدونم اموالشون دفاع بکنن و یک دولت همسایه که چندین میلیون کرد هم در اونجا زندگی میکنن تانکاشو بیاره سر مرز و اجازه ندهد که کسی کمک بکند و بگوید ما در صورتی دخالت میکنیم که موضوع ساقط کردن اسد باشد. این تحلیل شما چیست از این حرکت؟ عرض کنم که اینا کاراشون به عینه کارهای امپراتورای عثمانی در روزگار قدیم. بفرمایید. بله، از حضور شما ترکیه در 80 سال گذشته نه تنها حقوق ملی کردها بلکه هویت کردها را هم نیز انکار کرده و از اونها به عنوان ترکای کوهی میکرده و چه جنایاتی در این سالها مرتکب شدن که الان داشت نیست بودم خدمتان که مردهای باسواد توی گونی میکردن و اینها را در دریای وان غرق میکردن یا اینها را که به غارها پناه میبردن مردم از دست سربازان، اینها میرفتن و غارها را مسدود میکردن و غارها را آتش میزدن و تمام اونها بر اثر دود خفه میشدن و این متاسفانه شیوه ترکیه همچنان ادامه داره. در این 2-3 سال اخیر تا حدودی یک مقداری از این فشارها کاسته شد، ولی ما الان متاسفانه میبینیم که دوباره ترکیه از اون راه افتادن و مجددا به سرکوب کردها مشغولن. واقعیت اینه که کوبانی از دو جهت دارای اهمیت. اول اینکه نقطه مرزی ترکیه است و پایگاه بسیار مناسبی برای داعشه که از اونجا بتونه چون میدونید الان در ترکیه بزرگترین حامی داعش هست، حکومتی که خودش دموکرات میدانه. متاسفانه الان میبینیم که در فکر احیای خلافت عثمانی هست و آقای اردوغان خودش رو در نقش سلطان سلیم میبینه. بله. و این است که اینها چون در مرز ترکیه قرار داره، اگر که داعش موفق به گرفتن کوبانی بشه با کمک ترکیه البته به هر حال میتونه از اینجا اسلحه‌های بیشتری وارد کنه و به بقیه کردستان هم مسلط بشه. و مسئله دوم این که ترکیه حاضر نیست بپذیره اینه که پیروزی کردها برای ترکیه سنگین تمام میشه، به ویژه اینکه کردهایی که در کوبانی دارن میجنگن با PKK که کردهای ترکیه هستن به اصطلاح پیوند دارن. در کوبانی واقعیت اینه که یک هسته‌های دموکراتیکی به وجود آمده که در منطقه واقعا بی‌نظیره. یعنی اون قسمت‌ها به طریق شورایی داره میشه و در هر شورا 3 نفر شرکت دارن، با این وجود که کردها در اونجا اکثریت عظیم دارن، ولی از این شورا از 3 نفر تشکیل شده، یک کرد، یک عرب و یک مسیحی و حتما یک زن هم باید در این شرکت داشته باشه. حالا اگر 2 تا زن یا 3 تا زن باشن ایرادی نداره، ولی حتما یک زن باید باشه. و اینه که این حرکت، یعنی این هم مرز بودن با ترکیه و همچنین این دموکرات بودن کوبانی، این برای ترکیه قابل پذیرش نیست و در صدد هست که به هر حال اینها رو به هر شکلیش که شده نابود کنه، چون نمیخواد در کنار خودش یک دموکراسی ببینه. اونها در فکر احیای همون خلافت اسلامی عثمانی هستن و اینه که متاسفانه ما میبینیم که از اسلحه‌های زیادی به داعش میدن، حتی توپخانه در اختیار اونها گذاشتن، تمام مجروحان اونها در ترکیه معالجه میشن و خبر دقیق دارم که داروخانه هایی که در مرز ترکیه با
سوریه قرار دارن داروها رو مجانا در اختیار گروه‌های داعش می‌ذارن و ترکیه متأسفانه نقش بسیار بسیار مخرب و ویرانگری در این زمینه داره که نه تنها به دموکراسی کمک نمی‌کنه بلکه روز به روز داره به طرف به اصطلاح به دیکتاتوری داره کمک می‌کنه در منطقه. البته آقای بلدی، این ترکیه دوست قدیم آمریکا بوده، از جنگ دوم اینجا مرکز پایگاه‌های موشکی بوده و در واقع امروز این تناقض رو چگونه می‌شود توجیه کرد که دولت آمریکا یک اتحادیه تشکیل داده است برای از میان برداشتن داعش و از اون سو ترکیه که متحد آمریکا هست و استفاده ها برده از این داستان درست داره برعکس عمل میکنه و مدتی طول کشید تا اجازه بدهند که این هواپیماهای بدون سرنشین از داخل ترکیه پرواز بکنن علیه داعش. این شما چی فکر میکنید در این باب؟ به نظر مناسب من فکر کنم با تمام این که ترکیه واقعا یک حکومتی است که وابسته به آمریکا هست، در بعضی موارد هم به هر حال تضادهایی پیش میاد، چنانکه در مورد مثلا مسئله اسرائیل پیش آمد و دیدیم مدتی روابط ترکیه با اسرائیل تیره شد. ولی این داده بر این نیست که به هر حال در سیاست‌های کلی از آمریکا پیروی نکنه، ولی به نظر من در این مورد به هر حال چون که اینها هم در تفکر ایجاد خلافت عثمانی هستند، یک تضادهایی هم با آمریکا پیدا میکنه، ولی به نظر من در امور کلی به طور کلی وابسته به آمریکا هست و پیروی از آمریکا خواهد کرد. عجب. نقش دولت ایران چگونه است در این ارتباط؟ از بزرگ شما دولت ایران یک نقش دوگانه‌ای داره. ما می‌بینیم که در عراق از کردها دفاع میکنه و به اونا اسلحه میده، زیرا از پیشروی داعش به سوی بغداد و به سوی اماکن متبرکه شیعیان سخت میترسه، چون که میدونه اونا پاشم اونجا برسه تمام منابر اونجا رو ویران خواهند کرد. اینه که به کردهای عراق کمک میکنه که پای داعش به اونجا نرسه، اما از سوی دیگه از اونجایی که بشار اسد متحد خودش میدانه به هیچ وجه به کردهای سوریه کمک نمیکنه و میخواد که داعش رو که اونها هم با دشمنان به اصطلاح بشار اسد هستن، این هر دو در جنگ اینا تضعیف بشن، هر دو اینها به اصطلاح به نابودی برسن تا این بتونه مجددا بشار اسد رو بر علیه قدرت بزنن. ولی به هر حال سیاستش کاملا دوگانه هست. مواضع رهبران کرد مثل اوجالان دیگران چگونه است آقای بلدی؟ بله، اوجالان که 100% پشتیبان به اصطلاح کوبانی هست، پشتیبان به هر حال کردهای سوریه هست، ولی متاسفانه ما می‌بینیم بارزانی ها همچین سیاستی ندارن. بارزانی ها به این دلیل که با PKK چندان میانه خوبی ندارن، اینه که با کوبانی هم زیاد رابطه خوبی ندارن و ما می‌بینیم تا به حال از دیروز تازه شروع شده که 150 نفر از پیشمرگان به اونم در اثر فشار مردم بود، چون مردم کردستان واقعا تظاهرات بسیار زیادی کردن، اعتراضات زیادی کردن که ما باید حمایت کنیم از کوبانی، ولی دولت اقلیم کردستان حاضر نبود به دلیل نزدیکی که کردهای سوریه با PKK دارن، حاضر نبود به اونها کمک کنه و جمهوری اسلامی هم چه نفوذ بسیار زیادی متاسفانه در کردستان عراق داره، اجازه نمیداد که وارد اون ماجرا بشن، ولی از دیروز بر اثر فشار مردم به هر حال ناچار شدن که فعلا 150 پیشمرگر به اونجا اعزام بدارن. 150 نفر. با آقای بلدی صحبت میکنیم. آقای بلدی، عرض کنم که در باب پیدایش این داعش سخن بسیار هست. این عواملی که سبب پیدایش این گروه شدن چه بوده؟ دست چه کسی در کار بوده؟ بله، از حضور شما که مشکل داعش همون مشکلی است که در پیکر خاورمیانه، اون زخمی که در پیکر خاورمیانه وجود داره، یعنی استبداد.
بله. استبدادی که متاسفانه در تمام کشورهای خاورمیانه وجود داره. شما ببینید در 100 سالی که از تأسیس عراق می‌گذره ما هیچ وقت روی آسایش ندیدیم، هیچ وقت روی دموکراسی ندیدیم. به ویژه در این زمان 35 سال اخیری که صدام حسین بر سر کار بود می‌دونیم که تمام احزاب سیاسی رو سرکوب کرد، تمام حزب‌های مترقی رو سرکوب کرد، شیعه رو سرکوب کرد و کردها رو که قتل عام کرد. بله. انفال بمباران حلبجه که همه بیاد دارن، 5 نفر کشته شدن و این مسئله ای هست که همواره در عراق متاسفانه وجود داشته، سرکوب کردها و سرکوب مردم. مسئله دوم اینه که خاورمیانه خب منبع عظیم نفته و این پول هنگفت نفتی که از این به این کشورها سواری میشه مجددا باید به قدرت‌های بزرگ بازگرده، به بانک‌های اونا بازگرده و در این زمینه هیچ تجارتی سودآورتر از تجارت اسلحه نیست و با سازی ویرانه‌هایی که بعد از جنگ وجود میاد. اینه که همواره سعی میکنم در خاورمیانه جنگ باشه، در خاورمیانه دیکتاتوری باشه تا جای پایی باشه برای اونا که بتونن اسلحه‌هاشون رو بفروشن. بعدش هم یکی دیگه از علل پیدایش داعش حمایت بی‌حد و حد آمریکا از جنایات اسرائیل که بر مردم فلسطین میشه و که متاسفانه این باعث میشه که تو غرور ملی، غرور اسلامی به اصطلاح مسلمانان جریحه دار بشه. بله. این هم عامل دیگه است و عامل دیگه این که سیاست‌های سنی ستیزانه جمهوری اسلامی در منطقه این هم باعث شد که رشد این داعش در این منطقه شد. شما مثلا اگر نگاه کنید به زندگی الزرقاوی که بنیانگذار داعش در عراق هست، این مرد اردنی اصل هست، بارها به جرم دزدی، بارها به جرم مواد مخدر و بارها به جرم عربده‌کشی و مستی زندانی شده و بدنش به قدری خالکوبی داشته که به مرد سرد معروف بوده. ایشان در زندان تحت تاثیر بنیادگراها واقع میشه و بعد از زندان که آزاد میشه به اصطلاح این داعش در عراق پایه‌گذاری میکنه و بعد البته با بن لادن و الظواهری اختلاف پیدا میکنه. اختلافش بر سر این بوده که ایشان خیلی افراطی بوده و میگفته باید شیعه ها رو ترور کنیم تا جنگ شیعه و سنی در عراق راه بیفته که ایمان الظواهری با این مسئله مخالفت میکنه. اون چیزی که خیلی دردناک از آقای مشیری متاسفانه در همین شهر هامبورگ که من زندگی میکنم تا به 3 نفر از بچه‌های ایرانی که در اینجا بزرگ شدن متاسفانه به طالبان و به داعش پیوستن که یکی از اونها در پاکستان کشته شد و 2 نفر دیگه الان در صفوف داعش در عراق دارن به هر حال مردم رو سر می‌کنن. این واقعا خیلی دردناک است برای خانواده‌های کشته به بچه‌ها باشه. البته این 2 نفری که من خدمتتون عرض می‌کنم کسانی بودن که نه درسی خواندن، نه دوره‌ای دیدن، نه کاری می‌کردن. اینا واقعا بچه‌های لاابالی و ماجراجویی بودن که به این راه کشیده شدن. این هشداری بود که گفتم به خانواده‌ها بدم. یعنی اینا شما بچه‌های ایران بودن که بعد بچه‌های ایرانی پدر مادر ایرانی در اینجا هم بزرگ شدن. عجب. البته خب از این سو ما داریم که مثلا جوانانی مثلا از کرمانشاه مثلا جوانی به نام یزدان حمیدزاده بلند شده و به دفاع از کوبانی پرداخته و در اونجا متاسفانه کشته شده که در اینجا به خانواده‌اش تسلیت میگن. یزدان حمیدی. بله آقای بلدی، وضعیت کوبانی چگونه است در این لحظه که ما صحبت میکنیم از نظر در واقع عملیات جنگی؟ چه میزان در دست کردهاست، چه میزان در دست داعش؟ اون چیزی که وجود داره مقاومت مردم هست. متاسفانه مردم دستشان فوق‌العاده خالی هست و با اسلحه‌های قدیمی دارن مبارزه میکنن، ولی اون چیزی که در اونجا وجود داره همونا این که زن و مرد در کنار یکدیگر هستن. زنانی که با یک دستشان گهواره ها را تکان میدن و با دست دیگری اسلحه در دستشان هستن. زنانی که واقعیت اینه که در صف مقدم مبارزه ایستادن و دارن با این خونخواران می جنگن و می بینیم که اینها زنها شب و روز در حال آواز خواندن و رقصیدن هستن و برای مرگ خودشون آماده می کنن و به قول همون شعر معروف کردی که میگه مجیب اومدن بمره و جیان، یعنی برای زندگی نمیر بمیر برای زندگی. و
ولی متاسفانه وضع زیاد مناسب نیست و چون که از اون طرف داعشی‌ها با توپخانه و اسلحه‌های سنگین حمله میکنن و اینها در داخل آذوقه‌ها تمام شده، اسلحه‌شون رو به اصطلاح اتمام هست و اینه که امکان شکست کوبانی وجود داره ولی این چیزی از مبارزه مردم اونجا کم نمیکنه و اینها در تاریخ ماندگار خواهند ماند که در مقابل پلیدترین نیروی تاریخ ایستادن و مبارزه کردن. این اینجا واقعا قدردانی کرد از مردمی که در ایران و در کشور حتی در آمریکای لاتین به حمایت از این نیروی کوبانی پرداختن. در دانشگاه تبریز که اعتصاب غذا کردن، دانشجویان شیراز، دانشگاه اهواز و در تهران هم که دیدیم در جلو سفارت ترکیه و همچنین دفتر سازمان ملل تظاهراتی انجام شد. امیدواریم به هر حال که نیروهای دیگه به کمک کوبانی بشتابن و از سقوط این شهر جلوگیری کنن. نیروی هوایی آمریکا میگن خیلی فعال هست و برای جنگندگان کوبانی اسلحه میفرستن از طریق هوا که بعضی اینها هم به دست داعشی‌ها افتاده. البته یعنی شما نه کاملا درسته. البته به نظر من این حملات آمریکا چندان مثمر ثمر نبوده تا به حال. ببخشید. عجب. ولی به هر حال بی ثمر هم نبوده. ولی واقعیت اینه که آمریکایی‌ها نمیخوان که کوبانی به دست کردها بیفته و بیشتر سعی میکنن که فعلا هر دو طرف تبدیل بشن که نیروی جدیدی مثل ترکیه وارد بشه و کوبانی رو تصرف کنه. من اینجوری فکر میکنم. آها. آقای بلدی شما زمان انقلاب ایران تشریف داشتید؟ بله بله. شنیدم خاطرات جالبی دارید از عرض کنم که اون دوره و نوع آدم هایی که به رژیم میپیوستن. میشود چند خاطره برای ما نقل بکنید از مشاهدات؟ بله. دو گونه هست. یکی این که جوانانی که واقعا در این راه کشته شدن، یکی تعدادی از لومپن‌ها و لات‌ها بودن که به حاکمیت پیوستن. به عنوان مثال من بگم خدمتتان در 28 مرداد که خمینی فرمان حمله به پاور را صادر کرد، پزشکی به نام چنگیز رشمند سرداری که این قبلا به دستور آقای طالقانی قبل از انقلاب به نهاوند برای کمک به مجروحین رفته بود، ایشان رفتن به پاور و در اونجا با دبیری به نام آقای بهمن عزتی در اونجا به آزمون پاور میشن که در اونجا دستگیر میشن و توسط خرخابی به جوخه اعدام سپرده شدن. و اون 7-8 نفری که در پاور اعدام شدن هیچ کدام در مبارزه مسلحانه مطلقا شرکت نداشتن و اون دروغ‌هایی رو که آقای چمران و دیگران گفتن به هیچ وجه درست نبود. و ما دیدیم که در کردستان هم آقای خرخابی 9 نفر در یک روز اعدام کرد. در همون روزهای اول یکی از اینها حسن ناهی دانشجوی پزشکی دانشگاه تهران بود که ایشان با این وجود که از کوه افتاده بود و پاش شکسته بود و پاش در گچ بود، ایشان به طریق خوابیدن مورد اعدام قرار گرفت و وقتی این عکس به خرخابی نشان دادن گفت که این مونتاژ صحیحی نیست. تا سال صحیح نیست. در عرض 2 ساعت چجوری تونستن این عکس مونتاژ کنن معلوم نیست. ولی متاسفانه ببینید واقعیت اینه که در شهرهایی مثل اصفهان یا مشهد به هر حال حزب اللهی بودن ریشه داشت ولی در کرمانشاه چنان ریشه ای نداشت و متاسفانه این باعث شده بود که در کمیته هایی که در آغاز فقط شما باید چپی یا مجاهد می‌بودید و نه هر کسی رو در کمیته ها را می‌دادن. تعدادی از لات‌ها و لومپن‌ها و چاقوکش‌ها که همه مردم کرمانشاه اینا رو میشناختن که بارها به جرم قاچاق مواد مخدر و چاقوکشی اینها به زندان افتاده بودن، اینا به کمیته ها رفتن و حتی اونها محافظ هم داشتن و در اونجا هم مجددا شروع کردن به همون کارهای خلافی که قبلا داشتن و جان و مال و ناموس مردم دست ایشان بود و دستگیری خیلی از کسانی که کشته شدن یا اعدام شدن به دست اینها بود و در اون آغاز هم گروهی به نام گروه شیت درست شده بود در کرمانشاه که این نیروهای چپی و مجاهدین رو می‌دزدیدن و به بیابان‌ها می‌بردن و می‌کشتن. از جمله دانشجویی به نام سعید عقیقی، دانشجویی به نام هاشمی و دانشجویی به نام تقی‌زاده در همون سال 58
8 یعنی چند ماه از انقلاب نگذشته بود که اینها رو به بیابان‌ها بردن و به طرز فجیعی به قتل رساندن. و لیست بسیار بلند بالایی هم در دست داشتن که بقیه را هم بزنن که جنگ ایران عراق که شروع شد دیگه به هر حال مسئله مقداری کم یکون طلب میشد. این جنایات وحشتناکی که رژیم انجام داد در کردستان برای بعضی کسان هنوز مسئله است که علتش چه بود. این جنایات خشن به چه دلیل بود؟ این بمباران ها و عرض کنم که توپ و توپخانه به کردستان بردن و کشتار جمعی مردم اونجا به چه دلیل بود؟ این داستانش چه بود واقعا؟ بله، کردستان واقعیت اینه که در مقابل دیکتاتوری ایستاد، حاضر نبودن به دیکتاتوری جمهوری اسلامی تن نزدن. از مردم روستا گرفته تا مردم شهرها، از باسواد بگیری تا بیسواد، خبر تعدادی بودن مثل گروه مفتی زاده که اینها برای تمایلاتی به رژیم داشتن، ولی بقیه مردم همچین خواسته ای نداشتن. و وقتی انتخابات شورای شهر در سنندج که واقعا دموکراتیک انتخاباتی بود که در اون موقع ایران انجام شده بود، تماما نیروهای مردمی و نیروهای مترقی بودن که به شورای شهر رسیدن و رژیم اینها را بعد نمیتابید. شما ببینید، فقط من به عنوان مثال خدمت عرض کنم 3 تا روستای ایندرگاش و قارنا و قلاتان در کردستان، اینها تمام مردمش بجز اونایی که خارج بودن، به اصطلاح از روستا بیرون رفته بودن برای کار، تمام مردم از کوچیک و بزرگ اینا قتل عام شدن. و در روستای قارنا اون پیشنماز مسجد رفته بود با قرآن و اینا را قسم داده بود که ما کاری نکردیم، کاری ما کار ما نداشته باشیم. اونجا اون مولا هم در جا کشته بودن و تمامی اهالی روستا را از دم تیر گذرانیدن و متاسفانه چندان انعکاسی پیدا نکرد. و عامل بیشتر اینها هم شخصی بود به نام ملا حسنی که هنوز هم امام جمعه ارومیه هست و ایشان انسان بسیار بیرحم و تبهکاری بود و فرزند خود ایشان که رشید حسنی نام داشت و در زندان اون زمان با ما بود و جزو گروه‌های چپ بود، فرزند ایشان هم اعدام شد. و وقتی که دختر ایشان هم بر اثر فشارهای ایشان خودسوزی کرد و کشت، ایشان در مجلس ختمش هم شرکت نکرد، گفت این گناه مرتکب شده و من در مجلس ختم اینا هم شرکت نکردم. یعنی دختر ملا حسنی خودش رو آتش زد؟ بله، دخترش خودش آتش زد و ایشان در مجلس ختمش هم شرکت نکرد و اینجوری که شایع بود در اثر فشارهای پدرش خودکشی کرده بود و پسرش هم که رشید اعدام شد. که محل به هر حال محل سکناش ایشون لو داده بود، حالا تا چه حد درست باشه، ولی به هر حال خواهان اعدامش بود، مثل آقای جنتی. آقای جنتی هم که دیدیم که فرزند ایشان حسین جنتی که از اعضای سازمان مجاهدین بود، ایشان 40 روز روزه رو نذر کرده بود که پسرش یا کشته بشه یا اعدام بشه. و وقتی که اعدام شد، وقتی که تو درگیری‌ها کشته شد، ایشان 40 روز تمام روزه گرفته بود و بعد پسرش آورده بود، بچه کوچیکش آورده بود پیش خودش و اونجا به هر حال از اون مواظبت میکرد که این بچه رو مدد اذیت کرده بود و زهر داده بود. اینها میگفتن برای تربیت این بچه حتی اونو کتک میزده این آقای جنتی، اینجوری که همسایه هاش میگفتن. بله آقای بلدی، ما تقریبا 1 دقیقه و 2 دقیقه وقت داریم. رژیم سابق خیلی توجه به کردستان نداشت، به لحاظ آموزشی، به لحاظ بهداشتی یا قضایای دیگر. این وضعیت با رژیم جدید چگونه است؟ یعنی واقعا توجه شده است برای آباد کردن کردستان، گسترش مدارس، باز کردن دانشگاه‌ها، بیمارستان‌ها؟ اصولاً بودجه‌ای صرف کردستان می شود یا توجهی هست در اونجا از طرف این دولت مرکزی یا چگونه است در قیاس؟ ببینید، سازندگی‌هایی به هر حال شده، ولی سازندگی رو باید از روی میزان بیکاری باز کنیم. کردستان و بلوچستان بالاترین میزان بیکاری رو در ایران دارن و این نشانگر اینه که در اونجا سازندگی بسیار کمتر از جاهای دیگری بوده و همواره کردستان چه در زمان شاه و چه در زمان این رژیم همواره مورد بی‌لطفی قرار گرفته و نمیخواستن که یک کردستان آبادی وجود داشته باشه و متاسفانه شایعاتی هم
های ایران نبوده، بسیار کمتر بوده. از شما خیلی سپاسگزارم دوست گرامی آقای بلدی، بسیار لطف کردید. منم سپاسگزارم. متشکرم از شما دوست گرامی. شب و روز شما بخیر. هموطنان گرامی، با آقای بلدی صحبت کردیم، بچه کرمانشاه و فعال سیاسی. خدمتتون عرض کنم که برنامه ما هم آرام آرام به پایان رسید. روز دوشنبه خدمتتون خواهیم بود و موضوع مغالطات مطلب بسیار هست، در خدمت شما در بابشون صحبت خواهیم کرد. از سپر گرامی سپاسگزارم، از آقای بلدی بسیار سپاسگزارم، از شما هموطنان گرامی که توجه فرمودید بسیار ممنونم. تا برنامه دیگر، درود بر شما. جاوید ایران زمین زنده باد.